با درود خدمت بینندگان عزیز کانال تورزلند. به یکی دیگه از ویدیوهای کانال ما خوش اومدید و امیدواریم تا پایان با ما همراه باشید. در این ویدیو می‌خواهیم با یکی از دورافتاده ترین و سردترین کشورهای دنیا یعنی ایسلند بیشتر آشنا بشیم. ایسلند از کشورهای زیبای اروپایی است که به عنوان یکی از مناطق بسیار بکر در کل جهان شناخته شده است. سالانه تعداد زیادی گردشگر و توریست از سراسر جهان به این کشور سفر می کنند. این کشور عضو اتحادیه شینگن است و در دهه 1990 میلادی تبدیل به یکی از مرفه ترین کشورهای جهان شد. ایسلند به عنوان یکی از جادویی ترین مقاصد سفر به دلیل جغرافیای کاملا متفاوت برای ایرانیان مقصد پرچالشی به شمار می آید. این کشور به عنوان شمالی ترین کشور اروپا از پرتکرارترین مقاصد سفر برای عکاسان و طبیعتگردان است که به قصد تماشای شفق قطبی کوله هایشان را بسته و پا به جاده می دهند. البته سختی این سفر به حدی نیست که عموم افراد یا حتی تازه سفرها نتونند لذت ببرند، پس برای یک ماجراجویی تمام عیار آماده بشید. ایسلند با نام رسمی جمهوری ایسلند کشور جزیره‌ای در شمال اروپا است، یعنی جزیره‌ای در شمال اقیانوس اطلس. مساحت این کشور حدود 103,000 کیلومتر مربع است. بنابراین اگه بخواهیم با مساحت ایران مقایسه کنیم، ایران حدود 16 برابر بزرگتر نسبت به ایسلند است. طبق آمارهای سال 2023 جمعیت کشور ایسلند در حدود 376,000 نفر گفته شده است. حدود 94% مردم آن را ایسلندی ها تشکیل میدن که از تبار ژرمن هستند و مابقی عمدتاً از مهاجران دیگر کشورهای اروپایی هستند. دین رسمی کشور ایسلند مسیحیت و شاخه لوتری است. کلیسای لوتری انجیلی ایسلند به عنوان دین رسمی این کشور شناخته میشه و بخشی از کلیسای ملی ایسلند محسوب میشه. البته در ایسلند آزادی مذهبی وجود داره و افراد میتونند به ادیان دیگر نیز بپیوندند. زبان رسمی کشور ایسلند ایسلندی است. ایسلندی یک زبان ژرمنی شمالی است و شباهت‌های زیادی با زبان‌های قدیمی نورس به ویژه نورس باستان داره. با اینکه ایسلندی زبان رسمی است، اکثر مردم ایسلند به زبان انگلیسی نیز مسلط هستند و آن را به عنوان زبان دوم به طور گسترده استفاده می‌کنند. همچنین واحد پولی ایسلند کرونای ایسلند است. پایتخت ایسلند شهر ریکیاویک است. این شهر بزرگترین شهر کشور ایسلند و همچنین شمالی ترین پایتخت ملی در جهان است. ریکیاویک در جنوب غربی ایسلند و در کنار ساحل قرار داره و به عنوان مرکز سیاسی، فرهنگی، اقتصادی و تاریخی این کشور شناخته میشه. ریکیاویک به عنوان اولین سکونتگاه دائمی در ایسلند شناخته میشه و تاریخ آن به سال 874 میلادی باز میگرده، زمانی که اولین مهاجران نروژی به این منطقه رسیدند. اقتصاد ریکیاویک به شدت به خدمات، فناوری اطلاعات و گردشگری وابسته است. این شهر به خاطر چشمه‌های آب گرم، مناظر طبیعی زیبا و فرهنگ غنی معروف است. ریکیاویک یک مرکز مهم فرهنگی در ایسلند است. این شهر دارای موزه‌ها، گالری‌های هنری و رویدادهای موسیقی و تئاتری فراوان است. یکی از مهمترین رویدادهای فرهنگی این شهر فستیوال بین‌المللی فیلم ریکیاویک است که سالانه برگزار میشه. ریکیاویک به عنوان یکی از زیباترین و منحصر به فردترین پایتخت‌های جهان شناخته میشه. کشور ایسلند بیش از 1000 سال پیش در دوران اکتشافات وایکینگ ها پایه‌ریزی شد و جمعیت ترکیبی از نورس ها و سلت ها در آن ساکن شدند. نخستین کسانی که در ایسلند ساکن شدند گروهی از کشیش های ایرلندی بودند که در سده های 7 و 8 میلادی به این جزیره اومدند. این کشیش ها اما در سده 9 به دست وایکینگ ها از ایسلند رانده شدند. وایکینگ های نروژی در دهه 869 میلادی ایسلند رو کشف کردند
بر پایه روایات قدیمی نخستین وایکینگی که ایسلند رو کشف کرد مردی به نام نادودور که در راه رسیدن به جزایر فارو راه خود را گم کرده و پس از مدت زیادی سفر دریایی به ایسلند رسید. در سال 930 میلادی جمعیت ایسلند به حدود 30 تا 40 هزار نفر رسید. در این سال نخستین جرگه ریش سفیدان این کشور تحت عنوان آلدینگ در محلی به نام دینگوتلیر تشکیل شد و از آن زمان تا کنون پارلمان ایسلند آلدینگ نام داره. سرانجام کشور ایسلند در تاریخ اول دسامبر سال 1918 میلادی از دانمارک مستقل شده است. اقتصاد ایسلند یکی از متنوع‌ترین اقتصادها در میان کشورهای شمال اروپا است و بر پایه منابع طبیعی و صنعت خدمات استوار است. ایسلند با توجه به جمعیت کم و جغرافیای منحصر به فرد اقتصادی کوچک اما پویا داره. ماهیگیری یکی از مهمترین ارکان اقتصاد ایسلند است و صادرات محصولات دریایی بخش عمده‌ای از درآمد کشور را تأمین می‌کنه. این صنعت تاریخی بوده و از دیرباز نقش مهمی در تأمین معیشت مردم ایسلند ایفا کرده است. در دهه‌های اخیر گردشگری به یکی از ستون‌های اصلی اقتصاد ایسلند تبدیل شده است. مناظر طبیعی زیبا مانند چشمه‌های آب گرم، یخچال‌های طبیعی، آبشارها و پدیده شفق قطبی گردشگران بسیاری رو به این کشور جذب می‌کنه. درآمد ماهانه مردم ایسلند به طور متوسط یکی از بالاترین ها در جهان است. بر اساس داده‌های اخیر متوسط درآمد ناخالص ماهانه یک کارگر در ایسلند حدود 4300 تا 5700 دلار آمریکا خواهد بود. در کنار درآمد نسبتاً بالا باید به هزینه‌های زندگی در ایسلند نیز توجه کرد. هزینه‌های مسکن، غذا و خدمات ایسلند نسبتاً بالا است که میتونه بر قدرت خرید مردم تأثیر بگذاره. با این حال کیفیت زندگی و سطح خدمات اجتماعی در این کشور بسیار بالا است. اخذ شهروندی ایسلند شامل چندین مرحله و شرایط خاص است. برای درخواست شهروندی ایسلند باید حداقل 7 سال به طور قانونی در این کشور اقامت داشته باشید. باید نشون بدین که توانایی کافی در زبان ایسلندی دارید. این مهارت‌ها ممکن است از طریق آزمون‌های زبان ایسلندی یا دوره‌های آموزشی تایید بشند. شما باید اطلاعات کافی در مورد قوانین، تاریخ، فرهنگ و جامعه ایسلندی داشته باشید. این موضوع معمولاً از طریق آزمون‌های مربوطه سنجیده میشه. باید ثابت کنید که فاقد سوابق کیفری جدی هستید. این موضوع با بررسی سوابق کیفری شما انجام میشه. هزینه‌های مربوط به درخواست تابعیت رو باید پرداخت کنید. این هزینه‌ها بسته به نوع درخواست و وضعیت شما متفاوت است. اگه درخواست شما تایید بشه، تابعیت ایسلند به شما اعطا میشه و میتونید به عنوان شهروند ایسلند شناخته بشید. کشور ایسلند دارای آب و هوای سرد و قطبی است، اما ناگفته نمونه که تا حدی هم تحت تاثیر توده‌های هوای معتدل است. جریان‌های آب گرم که به گلف استریم معروف است، در کرانه‌های آسمان جنوبی ایسلند باعث میشه که افزایش نسبی دما در ایسلند وجود داشته باشه. از یخبندان‌های گسترده و سخت مخصوصاً در فصل زمستان جلوگیری میکنه. در منطقه شهری ریکیاویک نیز آب و هوا تحت تاثیر جو اقیانوسی است. در شهر ریکیاویک حتی تابستان‌ها نیز سرد است. ایسلند به خاطر زندگی شبانه پرجنب و جوشش شناخته شده است و پر از بارها، کلاب‌ها و مکان‌های تفریحی دیگر است. ایسلند برای هر سلیقه چیزی داره، چه به دنبال یک شب پرهیجان باشین و چه یک عصر آرامتر. برای نزدیک بودن به فعالیت‌های شبانه در شهر ریکیاویک اقامت کنید و یک ماشین اجاره‌ای کوچک بگیرید تا به راحتی در شهر جابجا بشین. میتونید شبها رو با تفریح در ریکیاویک بگذرونید و در طول روز با رزرو تورهای روزانه در ایسلند از مناظر طبیعی لذت ببرید و دوباره به شهر برگردید تا زمان شام.
ایسلند یکی از امن‌ترین کشورهای جهان است و سرانه جرم و جنایت و دزدی در جامعه آن به طور شگفت انگیزی پایین است. پس میتوان گفت نه تنها سفر کردن با افراد مختلف دلهره آور و خطرناک نیست، بلکه در عین لذت بخش بودن و آشنایی با افراد جدید در بخش اعظمی از هزینه خود صرفه‌جویی می‌کنید. به دلیل فراوانی جاذبه‌های گردشگری در این کشور همیشه افرادی رو پیدا می‌کنید که مانند شما گردشگر باشند و نیاز به همسفر داشته باشند. چشمه‌های آب گرم مکان‌های مناسبی برای استراحت کردن و جانی دوباره بخشیدن به روح و جسم هستند. میواتن و بلولاگن دو چشمه آب گرم طبیعی در ایسلند هستند که هر سال بازدید کنندگان فراوانی دارند. ممکن است ورودی این دو مکان کمی گران باشه یا تعداد زیادی از گردشگران همزمان با هم در این چشمه ها باشند و باعث ازدحام بیش از اندازه آنها شده باشند، اما تجربه و لذتی که با ورود به این آبهای گرم پیدا می کنید وصف نشدنی است و تمام این مشکلات رو از ذهنتون پاک میکنه. شفق قطبی یکی از پدیده‌های جوی کره زمین است. شفق قطبی پدیده ظهور نورهای رنگین و متحرک در آسمان شب است و معمولاً در عرصه‌های نزدیک به دو قطب زمین به وجود می‌آیند. این پدیده در آسمان ایسلند بیش از هر کشور دیگه‌ای قابل مشاهده و لمس است. دیدن رقص زیبای نورهای رنگارنگ در آسمان شب مسلماً خالی از لطف نیست. ایسلند با تمام زیبایی‌ها و شگفتی‌های خود منتظر شماست تا با آغوش باز از شما استقبال کنه. سفر به این سرزمین تجربه منحصر به فرد و فراموش نشدنی خواهد بود که تا ابد در ذهن شما باقی خواهد ماند. همیشه با تورزلند همراه باشید که با دیگر کشورهای دنیا هم بیشتر آشنا بشیم.